مسیحی زرن دی عالم پکا چک کرن تا قیام قیامت لشمن لذا گنده روز مباهله این من یک مطلب چی که بندست تذکر تنگ ضروری سم شست که دیو گنده روز مباهله جغده روز مباهله جغا دی جامع مسجد کرگیلیانوک جامع مسجد امام علی کرگیلیانوک چیرمن آیکمتیس دی مباهلی مطالب چی که باریانوک خوز زرنچی بندوک دی جامع مسجدی دی حمله سونگ میود پی دی داستان ندی قضیه پی که اشاره بس دوک ده دیانو مطالب که تو زر دوک ده واقعا توس انسان لا حج دوک پرگوشین ها حیا دوک پرگوشین انسان اس خدای دی دستورات کن لا انسان اس حاضر و ناظر جاک پرگوشین سام سے واقعا دی مقرر پس دی داستان جامع مسجد باریانوک سام سے اکاذب نا خلاف واقع این میود پی سپیران کوز بیان بس دوک ده ها دران ال جونس پا دون زرین چک ها ال جونس پا ینتس دی اسلامیا سکول علماء کن لا دی عوام مؤمنین کن لا ینت دوکا متون واقعا دوکا و سوستنگت ها ساگر تقصبه شد ده کی دی اصلا دی سوخسی تعبیر چک جامع مسجد آنوک آئی کمتی طرف نا افراد چی داخل سونگن اصلا دیون چی قصده کا انگیزه نمازی کا نماز قصده کا جامع مسجد آنو داخل چکنین جامع مسجد کا حملن قبضه باید پیمینگ نه ها داخل چکن من هزگو چوک سیود سوک ها دکن دی طرف نزگو چوک سیود پننگا چیز پل بناز گو چی بس چاق گو چاق مچاق پل بنا چاق زر باید پیدی تعبیر کن و حالون که نتنگ دی شاهد عینی ده شاهد عینی دی شاهد عینی نیست انشاءالله آینده سان ها چیز انشاءالله دیون لا وضاحت نگیم بو شواهد عینی گنگ مکیون سے انشاءالله دیون چیز پیش بچین واقعا در زون کلن چیز جواب تنگ چین انشاءالله چانا از گو دی چاق پایوت پی دی سپیرانی آنوک درنگ تنگ شواهد عینی ده که دیز گوی علاوه دی بربن کن لکران یا اسلحنا یا ملتوب تنسی بربن کن شخص ضربه پیکن اتان شواهد عینی در ده جگه دی نتی دی اتحاد نا دی اتفاق دی مسئله انوک نتی افراد کچک اردن دا چول دهلیه سون سے ده جلسه پکوری انوک ها یکی از شواهد نتان سوین من حجت الاسلام والمسلمین آقا شیخ محمد خلیلی گاری تفیق بو خود شیخ محمد خلیلیس ده جلسه کردیم لوگ بیان بس پن لوکی دی نچان نیم بو اسلحه یاد کنین در شیخ رجایز اصلا منکر شندوک اصلا نچان پیاگی میگ نیوز کنین نچان دی مسجدی که حمله و قبضه با یاد پیمین نیوز کن من اصلا اسلحه من کوره یاد کن من خود شیخ محمد ینتس شیخ محمد شیتسون سی ینتس دیتایل لن نچه اسلحه کوره یاد کن خود شیخ محمد کوره از اقرار بید دی اسلحان کوره در الجنس پر مرحوم مغفور جناب حجت الاسلام والمسلمین آقا شیخ حسین سنگ په حق دنیای کنرگل واقعا مطالب کن بیان بچ نټیک بس ډیټیل کونتی ضرری که یاد کنی مطالب کن بیان می بچا الجنس پر دسوگا ارزون نشسته مطالب که تو بیان بچا ها خود شیخ محمد کورزدیانو شاهد تنگد که مرحوم شیخ حسینی حدیث پرلوه که آقای زاکریس نرانگ تونگ ملتوب تنگسه چی بس یا کوئی سبدوز پوگ یا لقبه فوق سلی که شب فیست اصلا دیون من بیان چامین دو دی علاوه دیان افراد که تو جوک سنه واقعا دیسپران توز ده دیسپران که چوک سپره که تو دوک مسجد داخل لسون سنه الجنس پا مرحوم مغفور امام جمعه محترم سابق جمعیت العلماء اثنا عشریه مرحوم شیخ موسیف یقفالله سام سیدیان توهین بس کن واقعا از در دی ها میکروفون پیکنه دی تعبیر پون از بیان بانگی شک شک شد تعبیر شد شیخ موسیف بریانوک چانا انسانیس واقعا دیونیانو چون چکل تاسه ها سمس دیونیانو چی بچه گزارش تانگنا رپورت چی تانگنا ها دیونیانو دچک واقعیت یاد کن چی بیان بچه ها لذا وقت پسان چندونگ از دیگه ینتی